سلام به چنل ولتیکس، خیلی خوش اومدید. امروز با پارت 2 رله تایمرهای CRP 25 در خدمت شما هستیم. قبل از اینکه بخوایم شروع بکنیم من این نکته رو بگم که لایک، سابسکرایب و کامنت یادتون نره. خیلی خوشحال میشم حمایت کنید. ما توی بخش اول توی پارت 1 راجع به کلیات صحبت کردیم، این که اصلا تایمرها چیه، خانوادهشون چیه، به چه صورت نامگذاری میشه و میتونید توی پارت 1 نگاه بکنید. اما این پارت راجع به سینگل فانکشن ها صحبت میکنیم، یعنی تایمرهای تک عمل کردی و مولتی فانکشن ها رو هم میذاریم جلسه بعد که اینجوری به نظرم بهتر موضوعات توی هم یعنی تداخل پیدا نمیکنه. خب با ادامه پارت 1 که وارد پارت 2 شدیم ادامه میدیم. یه سری اطلاعات اینجا نوشته راجع به حالا پیشگوشی‌هایی که حالا استفاده قرار بکنید و حالا سرسیما و اون سطح مقطع و طولش و اینا، حالا راجبشون یه سری توضیحات داده، زیاد کاری به این قضایا نداریم. اینجا راجع به ترمینال های نوع یعنی ترمینال های پیچی صحبت کرده که مثلا گفته که از این پیشگوشی استفاده کنید، چیز خاصی هم نداره که میگه که این ترمینال سیم رو واردش میکنی، پیچو میبندی و تموم شد روی هم چیزی. و حالا اینجا هم راجع به یه سری نکات تخصصی تر گفته که مثلا ترکش مثلا انقدر باشه زیاد. همین متنا رو هم بخونید، چیز خاصی نیست. راجع به نحوه باز کردنش گفته که همون مراحلی بستن رو به صورت برعکس انجام میدیم و حالا مورد نیازشو گفته که یه پیشگوشتی 4 سو باشه و یه سری قوانین راجع به حالا اون مدلایی که حالت فشاری هستن، یه سری چیزا نکات راجبشون گفته، مثلا طول اون سطح مقطع اون سیمت مثلا انقدر باشه. یه سری شرایط ماشاءالله ما خیلی رعایت میکنیم این قضایا رو داخل صنعتمون. راجع به همین چیزا گفته، زیاد مسئله ای نیست که بخوایم روش تاکید بکنیم. فقط راجع به این بگم که اگر شما یه ترمینالی داشتید از نوع فشاری بود، یه پیشگوشی نیاز دارید. حالا با این ابعاد یه پیشگوشی تخت کوچیک هم نیاز دارید. به این صورته که شما اول پیشگوشی رو شما که برای جا زدنش همون سیم رو وارد میکنید و فشاری جا میخوره و حالا برای اینکه مطمئن بشید جا خورده، یعنی وقتی سیم رو جا زدید یه مقدار بکشینش بالا ببینید آیا جا گرفته یا نه. و برای باز کردنش هم نیاز به اون پیشگوشی دارید. پیشگوشی یک زائده‌ای پایین این ترمینال هست، شما واردش میکنید، فشار میدید رو بالا، سیم رو میکشید بیرون و همین راحتی. خب نحوه دیسکانکت کردن رو گفته و این حالا یه توضیح هم راجع به نحوه نصب این ترمینال ها میگم. ببین این ترمینال ها همونطور که گفتم قابل جدا شدن است. یعنی شما وقتی پای یه تابلو هستی، مطمئن شدی میخواید مثلا تایمرت رو جدا بکنی، تابلو بسته شده، مطمئنی که این تایمر حالا معیوب، دچار مشکل شده، میخواید تعویض بکنید، دیگه نیازی نیست تمام این پیچ ها رو باز بکنید، سیم ها رو یکی یکی در بیارید. برای این خب معمولا اونایی که حالا توی بحث تعمیر AVRB هستن دیگه معمولا به این مشکل برخوردن. اگه این سیما جدا بشه ممکنه برای بستنشون هم دچار مشکل بشیم، حالا تگ نداشته باشه. حالا برای همین زیمنس اومده اینا رو به صورت فشاری، حالا به صورت کشویی طراحی کرده
دیگه نیازی نیست اینها رو باز بکنید. اینا کلا جدا میشه. اه، یعنی به این صورت نحوه مثلا جدا شدنش، این البته نحوه نصب شدنشه. مثلا فرض کنید تایمر رو گذاشتید، الان میخواید این تایمر رو نصب بکنید. اه، جای چیز داره دیگه، جای خالی اینجا مثلا داره. اول میشینه به این صورت، میشینه داخل این ریله، بعد هولش می رو به جلو، یه صدای کلیک میده که نشون دهنده اینی که جا افتاده. و برای باز کردنش هم و زمانی هم که میخواید کلا باز بکنید سیستم رو، تعویزش بکنید، به این صورت باز میشه که یه زائده داره اینجا. میبینید اینجا این زائده ها، این زائده رو بالا فشار میدید، عمل معکوس اون رو انجام میدید. یعنی اول یه مقدار میکشیدش جلو، بعد رو به بالا کلا ترمینال رو جدا میکنید. خیلی جالبه این، به نظر من خیلی کاربردیه توی بحث حالا بحث تعمیرات و نگهداری. موقعی که میخواید این رله تایمر رو عوض کنید دیگه نیازی نیست شما فرض کنید مثلا نه هر کدوم دوتایی باشن، مثلا این همه مثلا سیم هم بهش وصل باشه، خب خیلی دردسر اگه بخوایم اینا رو جدا بکنیم. برای همین خیلی راحته، اینا رو دیسکانکت میکنیم، تایمر رو عوض میکنیم، تایمر جدید میذاریم، اینا رو هم سر جای اون ترمینال میذاریم. خب اما سینگل فانکشن دیوایسز، اون تایمر هایی که تک عمل کردی هن. گفتیم که یه سری تایمر ها هستن، نوعشون مشخصه، عملکردشون مشخصه. اینجوری نیست که ما انتخاب بکنیم این تایمر الان تو این حالت چه کاری انجام بده. نه، از قبل تکلیفش مشخصه، شما وقتی سفارش میدید فقط همون یک عملکرد رو انجام میده. مثلا این تایمری که الان اینجا دارید میبینید از نوع آن دیلی. یعنی چی آن دیلی؟ یعنی موقع روشن شدن یک وقفه ای ایجاد میکنه. مثلا من میخوام به محض اینکه برقم وصل شد، مثلا یه تابلو دارم داخلش یک PLC، میخوام اینجوری طراحی کردم، مثلا میخوام که به محض اینکه برق وارد مثلا دیزل جنراتورم شروع به کار کرد، برق اومد توی تابلو، میخوام یک 10 دقیقه بعد شروع به کار بکنه، این تایمر رو میذارم سر راش. حالا با توجه به اون طراحی ها و اون متعلقاتی که میتونی به این وصل بکنی، ولی این وقفه رو ایجاد میکنه. این سینگل فانکشن ها معمولا خب ارزششون باریکتره و حالا نمای ظاهریشو گذاشته و بخشای مختلفش رو توضیح داده. ساختارشو داره میگه دیگه. مثلا میگه که یک اینجا نوشته در پوش بالایی، پوشش محافظ قسمت بالای تایمر، همون درپوشی بود که گفتیم به این صورت باز میشه. یعنی به صورت درپوشی باز میشه. وقتی هم که باز میشه داخلش این نقشه هست که الان یکی یکی داره توضیح میده. قابل باز شدن برای دسترسی به ترمینال های تغذیه یا برچسب‌ها. شما اینو وقتی باز بکنید میتونید دسترسی پیدا بکنید به اون ترمینال ها، یا اینکه این برچسب‌ها رو که حالا راهنما هست بخونید. شماره 2 یه سری LED نشانگرای LED وضعیت که وضعیت کاری تایمر رو نشون میده، مثل وجود ولتاژ تغذیه، وضعیت خروجی، زمانبندی فعاله. و شماره 3 ببینید این الان دو تا ببین همه تایمرها، خب بالا ما توی پارت قبل، اواخر پارت قبل ما بررسی کردیم دیگه، همشون دوتایی یا ستایی نیستن. این الان از نوع دوتاییه که 7 تا رنج تایم داره. تنظیم زمان عمل کرد، حالا جلوتر توی حالتها توضیح میدم. پیچ تنظیم برای تعیین مقدار دقیق زمان عمل کرد. شماره 4 انتخاب بازه زمانیه، بازهای زمانی مختلف رو اینجا نشون داده. شماره 5 طرح عملکرد الکتریکیه.
حالا عملکردش چیه، آن دیلی، آف دیلی، استار دلتا، عملکرد این تایمره چی هستش. شماره 6 درپوش پایینیه. این درپوش پایینیه. شماره 7 دیتا ماتریکسه که توی پارت یک اوایلش گفتیم دیتا ماتریکس چیه. شماره 8 برچسب شناسایی دستگاه، محل نصب کد درج شده در نقشه‌های الکتریکی. ببین شما وقتی اگه به عنوان طراح باشید، خب میاد المان هایی که توی تابلو به کار بردید یه تگ کنارش نوشته میشه. یا اصلا طراح نباشید، میخواید نقشه رو بخونید، وقتی نقشه رو میخونید میرسید به این تایمره، فرض کنید اصلا یک تایمر توی نقشه به کار نرفته، مثلا 8 تا تایمر توی طراحی ما به کار رفته کنار هم هستن. خب ما از کجا بدونیم که داریم راجع به کدوم تایمر حالا صحبت میکنیم یا داریم نقشه کدوم تایمر رو داریم میخونیم. توی نقشه الکتریکی خود اون طراح میاد اینها رو نامگذاری میکنه. یک تگی در کنار اون سمبل تایمر توی نقشه های الکتریکی وجود داره. اون سمبوله رو ببخشید اون تگه رو حالا به هر نحوی میتونه نامگذاری بشه، این دیگه دست طراحه. روی این قسمت حالا یا به صورت برچسبی یا به صورت کاغذی، بعضیا مثلا یه در شیشه‌ای دارن برداشته میشه نصب میشه، در شیشه‌ای هم میاد روش، بعضیا برچسبه، حالا کاری نداریم، ولی اون تگه اینجا نصب میشه. اون تگه که اینجا نصب میشه، شما مثلا توی این نقشه دارید نقشه خوانی میکنید، میرسید به مثلا تایمر مثلا T1. اینجا مثلا توی تابلو میاد نگاه میکنید میبینید که T1 اینجا نوشته شده و میتونید به راحتی اون اه، تایمرتون رو پیدا بکنید و اون حالا تعمیرات و حالا هر چیزی که در نظر دارید رو انجام بدید. خب شماره 9 توضیحات درون درپوش بالا و حالا چیزایی که ما توی پارت قبل توضیح دادیم که حالا آدرس ترمینالا رو گفته. اینجا یک فلشه میبینید، گفتیم که وقتی یه فلش یعنی 2 تا ترمینال داره، وقتی 2 تا فلشه یعنی 3 تا ترمینال داره. آدرس ترمینالا رو نوشته، ولتاژ کاری تایمر رو نوشته. توی درپوش پایینی هم وقتی درپوش پایینی رو باز میکنید همینطور باز آدرس ترمینالا رو نوشته. و 14 هم که اون پارت نامبر دستگاه رو اینجا نوشته. کل استراکچر یک تایمر به این صورته. البته شما خب به غیر از این وضعیت ظاهریشه. به غیر از این روی در بغل دستگاه هم خب برچسبایی هست، یه سری توضیحات هم اونا نوشته، اونا رو هم میتونید استفاده بکنید. یه توضیح هم بدم که این سمبل آن دیلی، ببخشید سمبل تایمر هم اینجا کشیده که نوشته از این آن دیلی هست. میتونید از این نقشه هم استفاده بکنید که A1 و A2 وصل میشه، تغذیهش تیغه 15 16 18 15 16 که نورمالی کلوزه و 15 18 هم که نورمال اوپن. خب توی این بخش راجع به تنظیم زمانش حالا توضیح داده، من کلا توضیحات رو خدمت شما میدم. فقط اینجا یه نکته نوشته، این نکته توی تمامی عملکردهایی که پایین توضیح خواهیم داد توی همشون نوشته. اینجا من یک بار به صورت کامل توضیحش میدم و حالا توی اونها توی بقیه عملکرده دیگه بهش اشاره نمیکنم. میگه هر گونه تغییر در تنظیمات زمان، چه در بازه زمانی چه در مقدار دقیق زمان، تنها زمانی موثره که ولتاژ تغذیه مجددا به دستگاه اعمال شود. یعنی چی؟ یعنی من اومدم یه تایمر دارم، بهش تغذیه وصل کردم،
این تغذیه که وصل کردم مثلا روی 100 ساعت گذاشتم. خب وقتی تغذیه رو وصل کردم این داره تا 100 ساعت رو میشمره. اینجوری نیست که من الان بخوام همونجا در جا تغییرش بدم بیارمش روی مثلا 3 دقیقه و روی 3 دقیقه قطع بشه. نه، اون دیگه تنظیم روی 100 ساعت. اگه بخوام دوباره بیارمش روی 3 دقیقه یا مثلا 3 ثانیه، باید دوباره تغذیهش رو قطع کنم دوباره وصلش کنم. یعنی بیارمش رو تغذیه رو قطع کنم بیارمش روی 3 دقیقه بعد دوباره تغذیهش رو وصل کنم که اون تغییرات جدید اعمال بشه. ولی زمانی که تغذیه وصله دیگه داره همون 100 ساعت رو میشمره دیگه. اگه بین همون زمان عمل کردیش که داره 100 ساعت رو میشمره بیام تایمر رو تغییر بدم، مقدار تایم رو تغییر بدم، تغییرات اعمال نمیشه. کل توضیحات این نکته‌ای که گفته اینه. میگه که بیایم تنظیمش بکنیم روی 50 ثانیه. خب ببین بعضیا هستن یه دونه تایم رنج دارن. بالا توی پارت 1 ما گفتیم که بعضیا تک رنجن، یعنی یک زمان دارن. بعضیا نه، میتونید تایم های مختلف بهش بدید. اونایی که یه دونه تایم رنج دارن کلا یه دونه سلکتوری هست اینجا، حالا پیشگوشی اینجا قرار میگیره. از 3 ثانیه مثلا هست تا 60 ثانیه. شما مثلا میخواید روی 50 ثانیه تنظیمش بکنید، میایید این فلشه مثلا فرض کنید اینجاست، با پیشگوشی میچرخونیدش تا روی 50 ثانیه. میبینید که 3S یعنی 3 ثانیه، 60S یعنی 60 ثانیه. میچرخونیدش تا روی 50 ثانیه. اما بعضی از تایمرها هستن بازه زمانی دارن. مثلا 4 تا بازه زمانی داره، 7 تا بازه زمانی داره، 3 تا بازه زمانی داره. الان اینجا نگاه بکنید، یه بازه زمانی داره. یعنی مثلا این الان اسه، این خطه که اس اینجا نوشته، یعنی این 3 تا سلکتوری که اینجاست اینها بر حسب ثانیه است. یعنی 1 ثانیه شما میتونید انتخاب بکنید، 10 ثانیه میتونید انتخاب بکنید، 100 ثانیه میتونید انتخاب بکنید. اگه تو بازه دقیقه بخواید، شما اینو میذارید روی 10 دقیقه. ببینید مینیت یعنی 10 دقیقه. اگر ساعت بخواید که H یعنی ساعت، یعنی 1 ساعت، 10 ساعت، 100 ساعت و کلا بی‌نهایت، اصلا دیگه کلا وصل میشه. وقتی شما بازه زمانیتون رو انتخاب بکنید اینجا، مثلا من الان میخواستم روی 50 ثانیه تنظیمش بکنم. 50 ثانیه خب مسلما از 1 ثانیه بیشتره، از 10 ثانیه هم بیشتره. میام روی 100 ثانیه میذارم. یه سلکتوری دیگه بالاش هست. ببینید اینجا رو، من بیام بالا، اینجا رو میبینید درصد داره. ببینید دیگه ثانیه نیست، یه بازه زمانی داره، یه دونه هم زمان عمل کردی داره. خب اینو میام روی 100 ثانیه میذارم و حالا بریم سراغ این. توی این قسمت خب من اینو روی 100 ثانیه گذاشتم. بعد میام توی سلکتوری بالا، همین کلید تنظیم عمل کرد، میگه از 5% تا 100%. خب من باید روی چند بذارم که بشه 50 ثانیه؟ من 100 ثانیه دارم، چند درصدش میشه 50 ثانیه؟ خب 50% میشه 50 ثانیه. اینو میام میچرخونمش تا روی 50%. 50% 100 ثانیه میشه 50 ثانیه. کل تو اینجا هم توضیحاتش هم به انگلیسی هم به فارسی نوشتم، میتونید بخونید، ولی کل توضیحش به این صورت هستش. پس تایم رنجمون رو هم به این صورت انتخاب میکنیم، مقدار زمان عمل کردمون هم به این صورت انتخاب میکنیم. بریم توی بحث عمل کردها. عمل کرده اول آن دیلی. آن دیلی یعنی چی؟ یعنی من به محض اینکه بیام تغذیه به تایمرم بدم،
شروع بکنه. ببینید الان توضیح میدم. شروع بکنه یه تایمی شمردن، بعد عمل بکنه. اون تایمرایی که از نوع آن دیلی هستن اینجا آورده. خب بعد گفته که هر کدومش توی چه رنج زمانی کار میکنه. میگه که مثلا این 25/11 از نیم ثانیه تا 10 ثانیه، 25/12 از 1.5 ثانیه تا 30 ثانیه، 25/13 هم از 5 ثانیه تا 100 ثانیه. خب خیلی جالب اینجا نوشته که اصلا همه چیز رو توضیح داده. میگه که یک CO کنتاکت. یک CO که گفتیم یعنی یک کنتاکت تبدیلی. یعنی چی؟ یعنی یه دونه از این تیغه 15 16 18 داره. 15 که مشترکه، 16 نورمالی کلوزمونه و اینم نورمالی اوپنمونه. اینجا میگه اگر آ1 و آ2 تغذیه بهش وارد بشه، ببینید الان من 15 و 18 هم بازه، 15 و 16 هم بسته است. میگه به محض اینکه تغذیه بهش اعمال بشه، یعنی من به آ1 آ2ش تغذیه بدم، شروع میکنه اون تایمی که من تنظیم کردم و میشماره. مثلا 10 دقیقه شروع میکنه، 10 دقیقه شمردن. 10 دقیقه که به پایان رسید، ببین تغذیه هنوز وصله. 10 دقیقه که پایان رسید تغییر وضعیت میده. 15 و 18 رو به هم وصل میکنه، 15 و 16 رو باز میکنه. حالا شما میتونید اینا رو توی طراحیاتون استفاده بکنید دیگه. حالا از هر کدوم از عملکرداش میتونید استفاده بکنید. از نورمالی کلوزش، نورمالی اوپنش، این دیگه بستگی به شما داره چه استفاده از این بکنید. اینجا هم شمای فنیش کشیده که تغذیه آورده. تغذیهش هم نوعش رو نوشته از 12 تا 240 ولت AC و DC، 24 ولت AC و DC. اینم که نول وصل شده به یه تیغ یک کنتاکت تبدیلی که به همین صورت شما. این هم نوع تایمرایی که از نوع آن دیلی هستن. چیز خاصی نداشت. حالا یه آن دیلی دیگه داریم. خب که 7 تا تایم رنج داره. ببین اینجا کلا تایمش ثابت بود، یعنی شما فقط تو این بازه میتونستید انتخاب بکنید. ولی اینجا شما دستتون بازه، میتونید انواع تایم رنج ها رو انتخاب بکنید. این همون نکاتیه که بالا توضیح دادم دیگه، نیازی نیست. میگه که اگر از یک نوع یک کنتاکت تبدیلی داشته باشه و آن دیلی باشه، به محض اینکه تغذیه وصل بشه تایمر شروع میکنه، تموم که بشه تغییر وضعیت میده و این کنتاکت تبدیلی تغییر وضعیت میده. از نوع 2 تا کنتاکت تبدیلی داشته باشه، یعنی به جایی که یه 15 16 18 داشته باشیم 2 تا داشته باشیم، یعنی 15 25، یعنی 2 تا کنتاکت تبدیلی داریم. به محض اینکه تغذیه وصل بشه، دوتاشون شروع میکنن تایمر همزمان. تایم که تموم شد تغییر وضعیت میدن، 2 تا خروجی به شما میده. نوع تایمرشون رو هم اینجا نوشته. حالا پارت نامبر شما میتونید اینجا بر اساس این پارت نامبر سفارش بدید بر اساس نیازتون. مورد بعدی تایمرهایی که 2 سیمه هستن. ببینید اول ببینیم چی نوشته که بعد توضیح بدم. میگه تایمرهای 2 سیمه معمولا در جایی استفاده میشود که نمیخوایم سیم مجزایی برای تغذیه تایمر بکشیم و تایمر مستقیما در مسیر فاز و بار قرار میگیره. اما به دلیل وجود جریان نشت و افت ولتاژ، این تایمر برای بارهای خیلی کم مصرف یا حساس مناسب نیست. مثل چی؟ مثل LED، مگر با یه مدار کمکی. حالا یه مدار کمکی بذاریم که این زیاد مشکل ساز نشه. حالا مثلا یه جایی هم مثلا PLC هم ممکن باشه. تایمر 2 سیمه به صورت سری با بار متصل میشه. فرآیند زمان سنجی پس از اعمال ولتاژ تغذیه کنترلی آغاز میشه. پس از شروع خروج نیمه هادی به حالت هادی در میاد
و در نتیجه بار تحت تغذیه قرار میگیره. 4 بازه زمانی با کلید انتخاب بازه زمانی قابل انتخابه. ببینید ما توی مدل قبلی یه تغذیه داشتیم اینجا A1 A2. این A1 ببینید این جدا تغذیه وصل میشد، بعد ما حالا یه تغذیه که به 15 وصل کردیم اینو وصل میکرد به این، یعنی این دوتا جدا بودن، یا هر چی میتونه باشه، سیگنال باشه، هر چی میتونه باشه. ولی اینجا میگه اینو دیگه نداریم، خود این تایمر به صورت مستقیم به صورت سری میاد توی بار، یعنی به صورت سری به بار وصل میشه. میگه که حالا اینجا یه نوت داره، میگه که اگر شما طراحی هنگام طراحی با این تایمر میخوای استفاده بکنی، باید چند تا چیز در نظر بگیری. یکی جریان نامی کاری، یعنی جریان مجازی که تایمر در مدار باید تحمل بکنه. چه جریانی میخوای از این تایمر عبور بدی؟ آیا از حدش بالاتره؟ نه به صورت سری میاد تو مدار، از حدش پایینتره؟ اینو باید در نظر بگیری. جریان باقی مانده در حالت قطع، چون خروجی از نوع نیمه هادیه، ببینید نیمه هادیه در حالت خاموش هم، یعنی وقتی قطعه باز یه جریان نشتی داره، ممکنه بارای حساس رو تحریک بکنه، باز مثل LED، کنتاکتورهای کوچک و غیره. خود این نیمه هادی وقتی روشن میشه باز یک مقدار کمی افت ولتاژ رخ میده درونش. حالا باید توی توانی که میخوای محاسبه بکنی برای اون باری که میخوای استفاده کنی اینا رو باید در نظر بگیری. مثلا من یه فن دارم به عنوان بارم، اینو میام به صورت سری وصل میکنم، میبینید که به صورت سری وصل میشه. وقتی تغذیه اعمال بشه، اول شروع میکنی یه تایمی که ما براش تنظیم کردیم و میشماره، به محض اینکه تایم تموم شد تغییر وضعیت میده و خروجی رو میده به بار، و بار هم که بس میشه. به همین صورت این هم از تایمرهای 2 سیمه که ما توی پارت اول، توی اون جدول اوایل پارت اول بود دیگه، نوشته بودیم که بعد گفتم توضیح میدم. اما آف دیلی، عملکرد آف دیلی یعنی چی؟ خیلی ساده است. یعنی برای اینکه من خروجیم آف بشه یک دیلی ایجاد بشه. یک دیلی هم خب یعنی وقفه، تأخیر. میگه آف دیلی با سیگنال کنترلی، یعنی من یه سیگنال دارم به غیر از A1 A2 یه سیگنال هم میاد که دستور آف دیلی میده. ببینیم اینجا چی نوشته. میگه تایمر دارای یک کنتاکت تبدیله. گفتیم که اون کنتاکت تبدیل رو توضیح دادیم. ولتاژ تغذیه پیوسته به ترمینال های A1 A2 اعمال میشه. وقتی سیگنال کنترلی به ترمینال B1 داده میشه، رله خروجی تغییر وضعیت میده، یعنی وصل میشه. زمان تنظیم شده زمانی آغاز میشود که سیگنال کنترلی قطع بشه. خب این میاد وصل میشه، تغییر وضعیت میده. وقتی کنترل قطع شد تازه شروع میکنه شمردن. مدت زمان حداقل روشن بودن سیگنال کنترلی باید بیشتر از 35 میلی ثانیه باشد. من الان توضیح میدم همه اینها رو. اگر در هنگام شمارش زمان سیگنال دوباره وصل شود، تایمر ریست می شود، زمان از نو شروع می شود. اگر سیگنال مجددا قطع شود، زمان دوباره آغاز می شود. یعنی تایمر قابلیت راه‌اندازی مجدد دارد. 7 تا تایم رنج داره به این صورت که اینا رو توضیح دادیم توی پارت 1. این هم همون نکته هست. ببینید اینجا توی یک کنتاکت تبدیلی من A1 A2 تغذیه‌ام که میاد روی تایمرم، ببین دائمیه، باید این وصل باشه. خب تغذیه‌ام میاد روی تایمرم. وقتی تغذیه وصله هیچ اتفاقی
نمیفته، تایمر هیچ کاری نمیکنه. کی کار میکنه؟ زمانی که یه سیگنالی از B1 بیاد. این سیگناله چقدر باید باشه؟ مثلا یه سیگنالی میاد، یه لحظه میاد و قطع میشه، کمتر از 35 میلی ثانیه است. اونو به عنوان یه سیگنال شروع کننده حساب نمیکنه. سیگنال هایی که بیشتر از 35 مساوی یا بیشتر از 35 میلی ثانیه رو به عنوان یک سیگنال شروع کننده حساب میکنه. وقتی سیگنال بیاد، مثلا من تایمرم وصله، دستور شروع موتور رو میدم. مثلا این تایمر من به فن یک موتور وصله، تغذیه‌ام وصله، تایمرم آماده است. میام دکمه استارت موتور رو میزنم. به محضی که استارت موتور رو میزنم، یک کنترل فرمانی میاد روی B1 من. روی B1 من که میاد، به محض اینکه من فرمان به این تیغه میدم، شروع میکنه تغییر وضعیت میده، خروجی رو بس میکنه، فن من شروع میکنه کار کردن. کار میکنه تا زمانی که میام، ببین هنوز فعاله، تا زمانی که میام دستور آف میزنم، موتور رو خاموش میکنم، سیگنال من اینجا قطع میشه. وقتی قطع میشه تازه شروع میکنه تایم گرفتن. مثلا من میخوام موتورم روشن بشه، فنش باش کار بکنه، وقتی خاموشش میکنم تا 10 دقیقه فن من همچنان فعال باشه که عملیات خنک‌کاری انجام بده. خب به محض اینکه اینجا موتور من یا سیگنال فرمان من به موتور آف میشه، 10 دقیقه شروع میکنه شمردن، همچنان تیغه وصل فعال، فن داره میچرخه، 10 دقیقه تموم شد آف میکنه، تغییر وضعیت میده. اما چند تا نکته کلیدی بگم که حالا که اصلا اینجا هیچ توضیحاتی نداره. ببینید این B1 با A1 باید هم سطح باشه، B1 با A1 باید هم پتانسیل باشه. نمیشه اینو من از نوع DC بدم، اینو از نوع AC بدم. این دوتا باید هم جنس باشن. هر چی به این دادم باید به این هم بدم. A2 میتونن، A2 مشترکه، یعنی هیچ مشکل نداره. اینجا هم شمای فنیشی کشیده که از 12 تا 240 ولت AC DC اومده، تغذیه وصل شده. یه سیگنال کنترلی داریم که وقتی وصل میشه تیغه رو تغییر وضعیت میده. نوع تایمرامون هم اینجا نمیشه، این پارت نامبراشه که اگه بخواید از این نوع استفاده بکنید اینا رو باید سفارش بدید. حالا یه آف دیلی داریم، اصلا بدون کنترل سیگنالی، یعنی سیگنال کنترلی نداریم. ببینیم چی نوشته. میگه تایمر بسته به مدل با یک، حالا بسته به مدلش با یک یا دو کنتاکت تبدیل عرضه میشه. هنگامی که ولتاژ تغذیه A1 A2 به تایمر اعمال میشه، خروجی رله تغییر وضعیت میده. یعنی A1 A2 به محضی که تغذیه داده میشه، خروجی رله تغییر میکنه. زمان عملکرد T از لحظه‌ای که ولتاژ تغذیه قطع میشه آغاز میشه. اون زمانی که ما براش تعریف کردیم، وقتی ولتاژ تغذیه‌مون قطع بشه تازه شروع میکنه شمردن. پس از سپری شدن زمان تنظیم شده T، رله به حالت اولیه قطع باز میگردد. اگر مدت زمان روشن بودن تغذیه کمتر از حداقل زمان مجاز باشد، تایمر یا اصلا شروع به زمان سنجی نمی کند، یا اگر زمان سنجی آغاز شده باشد فرایند را به طور کامل منظم به پایان می رساند. در طول عملکرد تایمر به گونه‌ای طراحی شده که از بروز وضعیت‌های میانی نامعتبر مانند قطع ناگهانی رله جلوگیری میشه. فکر کنم یه نکته من اینجا جا گذاشتم. ببین اگر اینجا توی این قسمت، توی این سیگنال هم اومده داره میشماره، اگر این قطع شد، ببینید اگر این قطع شد، ببین تایمر ریست بشه، زمان دوباره از نو شروع میشه. اگر این قطع شد دوباره وصل شد، قطع شد دوباره وصل شد و دوباره قطع شد، دوباره از اول میشه. این نکته رو من فراموش کردم بگم.
اه، کجا بودیم؟ آها. در طول عملکرد تایمر به گونه‌ای طراحی شده که از بروز وضعیت‌های میانی نامعتبر مانند قطع ناگهانی رله جلوگیری شود. ترجمه کلا اونه. اگر در هنگام شمارش زمان ولتاژ تغذیه مجددا وصل شود تایمر ریست می شود. پس از قطع مجدد تغذیه تایمر دوباره شروع به شمارش زمان از ابتدا می کند. 7 تا تایم رنج داریم. این تایم هایی که کلا خوندیم این بازم همون نکته اولی که اول پارت 2 توضیح دادیم. ببینید بیایم اینجا رو نگاه کنید. توی تایم رنجش یه n داره یه o داره که من توضیح میدم، روی اون نمودار پایینی توضیح میدم. یه دونه هم تنظیم عمل کرد داره، زمان عمل کرد داره. اگه شما بخواید از نوع n استفاده بکنید که آف دیلی، حالا تنظیم اون باز زمانیتون رو انتخاب میکنید، تایمتون هم انتخاب میکنید. اگه بخواید از نوع او استفاده بکنید که از این بخشش استفاده میکنید. حالا چی گفته؟ میگه اگر من یه دونه کنتاکت خروجی داشته باشم، اگه فانکشن n هم استفاده بکنم، وقتی یه سیگنال منظورم برای تغذیه که میاد باید بیشتر از 250 میلی ثانیه باشه. وقتی تغذیه من وصل میشه، به محض وصل شدن تغذیه ببین اینجا خبری از بی نیست، اینجا خود تغذیه آیکادوه. به محض اعمال تغذیه کنتاکت من تغییر وضعیت میده. این وضعیت همچنان تا زمانی که آیک آدو هست میمونه. وقتی قطع میشه تایمر من شروع میکنه کار کردن. هر چقدر تایمر من براش تعریف کردم، مثلا 10 دقیقه ادامه میده، کنتاکت رو همچنان وصل کرده تا زمانی که تایم من تموم بشه و تغییر وضعیت میده. اما اگه روی عملکرد او بذارم، به جایی که این وصل بشه، قطع بشه و شروع به کار بکنه، از لحظه‌ای که شروع به کار میکنه، یعنی از لحظه‌ای که من تغذیه رو اعمال میکنم شروع به کار میکنه، یعنی شروع به تایم دادن میکنه و بعد تایمش تموم میشه و تغییر وضعیت میده. فرق بین N و O اینه، بستگی به طراحیتون داره که از کدوم حالتش بخواید استفاده کنید. اینم که شمای فنیشه و مدلایی که میتونید سفارش بدید اگر این حالت رو بخواید. اگه 2 تا کنتاکت تبدیلی خروجی بخواید، همون حالت هاست، فقط 2 تا خروجی، 2 تا کنتاکت تبدیلی داره. میتونید به صورت مجزا هم استفاده بکنید با همون عملکردها. خب توی بخش بعدی راجع به رله چشمک زن نامتقارن خواست صحبت بکنه. گفته که تایمر با این کد با ورودی کنترل سیگنال داره یه کنتاکت تبدیلیه. تو این تایمر مدت زمان پالس رو داریم، مدت زمان وقفه رو داریم در چرخه چشمک زنی. به صورت جداگونه قابل تنظیمن این مقدارها. عملکرد چشمک زن با وقفه آغاز میشد. حالا این کلا توضیحاتی که داده، میگه که اسیمتریکال یعنی چی؟ یعنی زمان خاموش بودن خروجی، زمان روشن بودن خروجی با هم برابر نیست. هر کدوم جدا قابل تنظیم. 7 تا تایم رنج داریم طبق معمول. اما توضیحش، ببینید وقتی گفتیم که دو تا تایم داریم که میتونیم به صورت جداگونه تنظیمشون بکنیم. وقتی که من تغذیه رو وصل میکنم، همونطور که توضیح داده اول با زمان خاموشی شروع میکنه، پاوز تایم. اول با زمان خاموشی شروع میکنه، یعنی این تایمر، یعنی من براش تنظیم کردم که 3 ثانیه خاموش باش، 10 ثانیه روشن باش، 3 ثانیه خاموش باش، 10 ثانیه روشن باش مثلا. به محض اینکه من تغذیه رو بهش وصل کنم، اول 3 ثانیه خاموشه.
همیشه با خاموشی شروع میکنه. بعد 3 ثانیه که تموم شد میره 10 ثانیه برای روشن بودن، دوباره تغییر وضعیت میده. 10 ثانیه تموم شد دوباره تغییر وضعیت میده. 3 ثانیه خاموش، تغییر وضعیت، 10 ثانیه روشن، تغییر وضعیت، 3 ثانیه خاموش، تغییر وضعیت، 10 ثانیه، و تا زمانی که دیگه تغذیه رو کلا من قطع بکنم. کل کارش به همین صورته. اینجا هم که شمع فنیشو کشیده و نوع اون رله هایی که میتونید تهیه بکنید، اون پارت نامبری که میتونید تهیه بکنید. ببین اینجا هم نوشتم که با یک پیچ جداگانه مقدار خاموش بودن رو تنظیم میکنیم. با پاس هم یه پیچ جداگونه داره روی خود تایمر که خروجی رو تنظیم میکنم. بعد عملکرد بعدی، عملکرد استاردت، همون ستاره مثلث تایمر شامل 2 کنتاکت نورمال اوپنه. ببین دقت کنید اینجا تایمر شامل 2 کنتاکت نورمال اوپنه. ما داخل بقیه ببین یه تیغه نورمال کلوز داشتیم، یه تیغه نورمال اوپن، ولی اینجا کلا 2 تا کنتاکت نورمال اوپن. خب خیلی بدیهیه دیگه. یه کنتاکت ستاره داریم بدون تأخیر به صورت لحظه‌ای عمل میکنه، یه دونه کنتاکت مثلث داریم با تأخیر زمانی عمل میکنه. حالا توضیحش هم میدم. میگه با اعمال تغذیه اول کنتاکت ستاره، همه دیگه میدونی دیگه توی عملکرد ستاره مثلث اول ستاره وصل میشه. بعد از زمانی که حالا ما براش تعریف کردیم قابل تنظیمه، ستاره که تموم شد زمانش، کنتاکت ستاره قطع میشه. 50 میلی ثانیه یعنی بین کنتاکت زدن، یعنی از ستاره که قطع میشه 50 میلی ثانیه صبر میکنه و بعد کنتاکت مثلث رو وصل میکنه. این 50 ثانیه برای اینکه اتصال کوتاه بین فازها در زمان تغییر حالت ستاره و مثلث به وجود نیاد. این 50 میلی ثانیه برای اونه. خب تایمرهایی که به صورت ستاره مثلث هستش، SRP 25 و 2574 و 2576. هر کدومشون توی ببین این تایم رنجشون که نوشته ببینید 1 ثانیه تا 20 ثانیه، 3 ثانیه تا 60 ثانیه، اینا مال ستاره هست، حالت ستاره است. میگه این زمان مدت فعال بودن حالت ستاره است. چرا 2 مدل تایمر وجود داره؟ زیمنس 2 نسخه تایمر ستاره مثلث تولید کرده. تنها تفاوتشون توی محدود زمانیشونه. این 74 که بازی زمانی 1 تا 20 داره برای موتورایی با توان کمتر یا سیستمایی استفاده میشه که سریعتر از حالت ستاره و مثلث تغییر میکنه. اما اونایی که بازه 3 تا 60 ثانیه داره برای موتورهای بزرگتر و بارای سنگین‌تر طراحی شده که بیشتر توی حالت ستاره بمونن که به اون به قول معروف به اون گشتاور مورد نظر برسه و بعد بره روی حالت مثلث. مدت زمان لازم برای استارت ستاره مثلث به نوع بار و اندازه موتور بستگی داره. موتورهای کوچک معمولاً 5 تا 10 ثانیه کافیه و موتور بزرگ یا پمپ‌ها و کمپرسورها 20 تا 40 ثانیه. خیلی جالبه. ببینید الان مثلا این 2 تا نورمال اوپن توی خروجی داره، 2 تا کنتاکت نورمال اوپن، می‌بینید 2 تاشون اوپن. وقتی من تغذیه‌ام رو وصل بکنم، A1 آدم وصل بشه، به محض وصل شدن تغذیه آنی کنتاکت ستارم وصل میشه. کنتاکت ستارم که وصل شد یه بازه زمانی من بهش تعریف کردم چقدر وصل بشه، چند ثانیه. اون ثانیه که تموم شد کنتاکت باز میشه 50 میلی ثانیه و بعد کنتاکت مثلث هم وصل میشه تا دیگه زمانی که من کلا قطعش بکنم. عملکردش به این صورت، شمای فنیشون هم که کشیده و پارت نامبراش هم نوشته. اما
اون یه حالت ستاره مثلث معمولی بود. حالا اینجا اه، توی ستاره مثلث با کوستینگ تایم، این یه مقدار توضیحات داره. اه، ببینید یه مثال اول زده اینجا. البته اول نه، آخرش یه مثال زده. میگه فرض کنید قبل اینکه من بگم، این تایمره به جای اینکه 2 تا نورمال اوپن داشته باشه 3 تا نورمال اوپن داره. 3 تا نورمال اوپن داره. بعد یک زمان بیباری ایجاد میکنه. یعنی چی این زمان بیباری؟ ببین اینجا توضیحاتی نیاز هست که قبلش بدم؟ نه. خب ببین یه مثال زده اینجا. میگه که یه نمونه کاربرد مثلا مثال زده. میگه مثلا من اومدم از یه CRP 25 60 برای یه کنترل یه کمپرسور استفاده کردم. میگه وقتی ما میخوایم یه کمپرسور رو راه اندازی کنیم، میگه راه اندازی های مکرر کمپرسورها موجب فشار بر شبکه و خود دستگاه شده و هزینه‌های بهره برداری افزایش میده. فرض کن یک کمپرسور داریم، موتور میره روی ستاره مثلث، کار میکنه، پر میشه، آف میکنه دوباره، تا به محض اینکه یه مقدار خالی بشه دوباره سیگنال میاد، دوباره استارت فلان. خب این باعث فشار بر شبکه میشه و خود دستگاه میشه. این میاد چه کار میکنه؟ میاد از راه‌اندازی‌های مکرر توی زمانهایی که مصرف هوای فشرده زیاد است جلوگیری میکنه. این یه مثال. شما میتونید جاهای دیگه مثلا یه طراحی دیگه ای که دارید استفاده بکنید. میگه یه مدار کنترلی ویژه مانع از آن میشود که کمپرسور بلافاصله پس از رسیدن فشار مخزن به مقدار مطلوب خاموش بشه. یعنی من کمپرسورم شروع میکنه پر شدن، پر میشه، از اون ورم مصرف دارم، پر میشه به حد مطلوب رسید، شیر رو میبنده، موتور من آف میشه. خب این میاد کاری میکنه که این موتور آف نشه، همچنان روشن بمونه. اون مصرف کننده، حالا اون کسی که داره از اون ور از کمپرسور استفاده میکنه، داره حالا باده، حالا هرچی از داره خالی میکنه دیگه. دوباره فشار کمپرسور میاد پایین، فشار مخزنش میاد پایین. این خاموشش نمیکنه. در عوض شیر مسیر ورودی هوا بسته میشه. کمپرسور برای مدت مشخصی بین 30 تا 600 ثانیه قابل تنظیمه. توی حالت بیباری کار میکنه. اگر طول این مدت فشار دوباره کاهش پیدا بکنه، موتور دیگه موتور تو همون حالت مثلثش هست، داره کار میکنه. وقتی دوباره نیاز باشه دوباره میره رو حالت کاری، شروع میکنه با حالا مثلا شروع میکنه کمپرس کردن و دوباره حالا مخزن پر بشه، سیگنال قطع میشه، همچنان میره تو حالت بیباری از 30 تا 600 ثانیه. مثلا دیگه مخزن پر شده، 600 ثانیه هم من تنظیم کردم رو 600 ثانیه، 600 ثانیه هم تموم بشه دیگه آف میکنه این دفعه. یعنی یه دیلی ایجاد میکنه به اندازه یه 30 تا 600 ثانیه. میگه تو حالت بیواری همچنان کارتو بکن. موتور دیگر را این باعث میشه که مثلا تو این بین شما دارید از کمپرسور استفاده میکنید، هی استارت نخوره، برای یه مقدار هی استارت نخوره. اگه مثلا فشار کم شد در جا ادامه کار بده، اگر نه دیگه استفاده از کمپرسور نشه دیگه. کمپرسور اوکی بود، مخزنش پر شد، 600 ثانیه هم گذاشت دیگه، اون دفعه دیگه آف میکنه. کلا این حالت بیواریه با یه B1 تبدیل میشه. پس شما یه کمپرسور فرض میکنید، یه مخزنه، یه شیری اینجاست به اسم B1 به وصل به B1. خب این شیره بازه. من استارت میخوره، ستاره مثلث کار میکنه، این مخزن پر میشه. مخزن که پر شد B1 بسته میشه. وقتی بسته میشه B1 من باز میشه. ولی وقتی باز میشه شروع میکنه همچنان شمردن. یعنی شروع میکنه همچنان کار کردن تا
زمانی که من برای بیباری تنظیم کردم. اگر تو این بین دوباره B1 بسته بشه که این مثلا پر بشه، دوباره از حالت بیباری میاد بیرون، شروع میکنه کار کردن. و اگرم نه دیگه نیازی نبود تا 600 ثانیهش، یعنی تایم بیباریش تموم شد، تموم میشه و موتور خاموش میکنه. اگه سری بعد دوباره خواستی فعالش بکنی، دوباره استارت میخوره، ستاره، مثلث و استارت. حالا کل فرایند این تایمر به این صورته. حالا اینجا ما 4 تا، ببین اینجا هم گفته این A1 A2 A1 A2 تغذیه که وصل میشه، به محض وصل شدن تیغه 17-18 من تحریک میشه، میره روی حالت ستاره، مثل همون قبلی، هیچ فرقی نداره. فقط تیغه سوم نورمال اوپن من، یعنی این گفتم اون دوتایی بود، این ستاییه. از لحظه اوپریت، یعنی از لحظه‌ای که استارت میخوره بره روی حالت ستاره، این تیغه هم وصل میشه. حالا اینو میتونید به یه فرمانی وصل کنید، یه چراغ سیگنالی وصل کنید، تایمری وصل، حالا هر چیزی که شما توی طراحی مد نظرتونه. استارت میخوره، تایم ستاره هم که تموم شد بسته میشه 50 میلی ثانیه. مثلث استارت میخوره، کار میکنه تا زمانی که سیگنال B1 بیاد توی مدار. وقتی B1 تغذیه شد اومد روی مدار، تایمر من شروع میکنه روی حالت بیباری رفتن. اگر تو این بین، ببین این الان وصله، تا آخر وصله، این شروع کرده شمردنش تموم شده، آف کرده، تموم شد. اگر تو این بین این آف بشه، این دوباره ریست میشه، دوباره میره رو حالت مثلث. این هم شمای فنیشه و مدلاش. ببین 4 تا حالت عمل کردی داره. توی حالت اول، توی عملیات 1 میگه سیگنال B1 بازه زمانی که تغذیه A1 A2 وصل میشه. من تغذیه A1 A2 مو وصل کردم، سیگنال B1 من هنوز ندارم. میبینید اینجا من هنوز سیگنال B1 نیومده. همون روال عادیش، ستاره استارت میخوره، 50 میلی ثانیه، مثلث میره روی حالت مثلث و کاری. B1 هم فعال میشه. وقتی B1 یعنی تغذیه میاد روی سر B1، حالا از سنسور یا هر چیزی، میره روی حالت بیباری، تایم میشماره و بعد آف میکنه. میبینید اینجا همچنان سیگنال من وصله. اینجا آف میکنه. وقتی آف میکنه تا زمانی که این سیگنال من قطع بشه. وقتی قطع شد دوباره میره از اول، ستاره، 50 میلی ثانیه، مثلث، ادامه میده تا سیگنال بعدی بیاد. اگه این بین تغییر کرد، یعنی این بین قطع شد، دوباره خود به خود میره روی حالت مثلث. کلا اینجا رو توضیح داده. آره، هم کلا توضیحاتو کامل داره. توی اپریشن 2 میگه وقتی ولتاژ تغذیه A1 وصل میشه ولی ورودی B1 باید در حالت باز باشه، نباید فعال باشه. اما وقتی اومدیم A1 رو وصل کردیم، میبینیم ورودی B1 از قبل فعال شده. تایمر هیچ عملکرد زمانی رو شروع نمیکنه. یعنی تایمر فکر میکنه شرایط شروع سیکل درست نیست و وارد توالی کار ستاره مثلث بیباری نمیشه و فقط زمان شروع میکنه که اول A1 وصل بشه، بعد سیگنال B1 وصل بشه. دلیل چیه؟ دلیل اینکه چون که خود B1 نقش سیگنال شروع سیکل کاری رو داره. A1 من وصل میشه، میبینه B1 من وصله، هیچ کاری نمیکنه تا زمانی که B1 هم قطع بشه. وقتی B1 هم قطع بشه، این باید از زمانی که
تیغ B1 بازه شروع میکنه کار، شروع میکنه استارت میزنه اینا، همون روند بالایی رو انجام میده تا میرسه حالا روی حالت مثلث، تا سیگنال بعدی B1 که من وصل میشه میره روی حالت آیدلینگ و بقیه اون توضیحاتی که من بالا خدمتتون عرض کردم. این اپریشن 2. حالا اپریشن 3 چی میگه؟ میگه اگر ورودی B1 در زمانی که در حالت ستاره هست، یعنی حالت ستاره داره اجرا میشه، رله این وضعیت رو به عنوان یک درخواست برای ورود به مرحله بیباری تلقی میکنه. خب یعنی چی؟ یعنی من A1 هم وصله، B1 هم وصله. گفتیم که B1 مثلا از قبل تلقیش که اصلا هیچ کاری نمیکنه. B1 هم قطع میشه، استارت میزنه میره روی حالت ستاره. وسط حالت ستاره دوباره B1 هم وصل میشه. وقتی B1 هم وصل میشه اینجا نوشته دیگه از زمانی که B1 هم وصل میشه شروع میکنه تی آیدلینگ رو میشماره، اون عملکرد خودش رو انجام میده، ولی به جایی که دیگه کاری باشه میره تو حالت آیدلینگ کلا. آره کلا مسئلهش اینه. و میگه که اپریشن 4 هم میگه که اگر ورودی B1 در حالی که تایم مثلث در حال اجرای قطع بشه، همون توضیحی که من بالا دادم، یعنی من B1 هم نگاه کن اینجا وصله، گفتیم که اگه وصل باشه اصلا کاری نمیکنه. وقتی قطع شد شروع میکنه عملیات انجام دادن، ستاره 50 میلی ثانیه مثلث رفت رو حالت مثلث که رفت، این بیه که من فعال میشه. وقتی بیه که من فعال میشه این همه تا اینجاش مثل قبلی هست. بیه که من که فعال میشه آیدلینگ رو شروع میکنه شمردن، یهو میبینیم B1 قطع شد. وقتی قطع شد دوباره برمیگرده تو حالت مثلث، یعنی ریست میشه دیگه نمیشماره. بعد دوباره B1 وصل میشه، دوباره شروع میکنه شمردن. ببین این مقدارش با این مقدارش فرق داره، یعنی مثلا اگه این مثلا 10 ثانیه وصل شده قطع شده رفته تو حالت مثلث، اینجا اومده مثلا 30 ثانیه وصل شده رفته، بعد دوباره رفته تو حالت مثلث و بعد دوباره B1 وصل شده اینجا، دوباره شمرده دیگه، اینجا دیگه واقعا دیگه وصل شده رفته، اینم اومده تایم آیدلینگشی که شمرده تموم شده، آف کرده، دستور آف داده. پس حین اپریشن، حین این مثلث که داره آیدلینگشو میشماره، اگر سیگنال B1 که اون قطع بشه دوباره برمیگرده توی حالت کاری و اون مثلث برمیگرده و دوباره وصل بشه دوباره از اول شروع میکنه تایم رو شمردن دیگه، ادامه اونو نمیده، از اول شروع میکنه شمردن. این هم که همون مثاله بود و کلا راجع به سینگل فانکشن ها تو این جلسه صحبت کردیم. جلسه بعدی رو میزنیم برای مولتی فانکشن ها. به نظرم تفاوت آنچنانی نداره، ولی خب باز هم جای توضیح داره، ولی کلا شباهت دارن به هم این دوتا چیز. امیدوارم که توضیحات من براتون مثمر ثمر واقع شده باشه و ما رو حمایت بکنید، لایک، سابسکرایب و کامنت یادتون نره، خیلی خوشحال میشن که ما رو حمایت بکنید. تا جلسه بعدی و پارت بعدی، خدا نگهدار.